از جمله علائمی که بیان کردن و ما در جلسه قبل هم پیرامون او نکات را عرض کردیم خدمت عزیزان، گناه بود. درسته. عرض شد که بنده هست و گناه می کند، اما خداوند متعال در قبال گناه بنده او را نعمت می دهد. درسته. و اینجا شاید بر ما سوال بشه که چرا فردی که گناهکار است خداوند اون را شایسته این دانسته که برای او نعمت قرار بده. درسته. و عرض شد که حقیقت این مسئله نعمت نیست، نقمت است، عذاب است. شخصی که از رحمت الهی بدور است، این دیگه میتونه صاحب نعمت باشد. شاید اون مال یا فرزندی که دارد به او صورتی که به او آرامش بده، آرام بخش نیست. اما ما مثلا انسان هایی که بیرون از او هستیم، در زندگی اون شخص نیستیم که ببینیم این چه زندگی دارد. شاید فرزندان زیاد داشته باشد، اما فرزند فرزند صالح نباشد. بله، از او خیر نمیبینه. بله. یا مثلا شاید پول داشته باشد، پیسه فراوان شخص داشته باشد، اما او برش آرامش نمیاره. پس یکی از علائم همین گناه کردن میباشد که فرد گناه میکنه و گناهش به صورت است که علنی است. یعنی درست. شخص عبای از این نداره که پنهان کاری بکنه. درسته. چون برخی هستن گناه میکنن اما دوستم نداره کسی دیگه متوجه بشه. بله. و خودش متوجه این امر میشه که کار بد کرده، اما شما است. بله فرمودید، برمیگرده توبه میکنه از گناهی که کرده به سوی خداوند باز میگرده. بله. اما چنین شخصی که دچار سنت استدراج میشوند، این اشخاص گناه میکنن و عبای هم از گناه کردن ندارن. بله، طبیعی است و به حد اعلای از گناه رسیدن. یعنی ما بهشان لقب طغیانگر هم میتونیم به اونها بدهیم. در اینجا حدیثی از نبی اکرم صلی الله علیه وسلم که فرمودن که اگر بنده بود که معصیت میکند و خداوند متعال در قبال این معصیت او را دچار چی میکند؟ نعمت میکنه. بله. نعمت به او میدهد. او بداند که قطعا در سنت استدراج است و متوجه این امر باشد. خانم فاطمه، در این قسمت یک سوال پرسان کنم که نرم در دیگه مباحث که این نمانه یک دفعه. خب فکر کنی خانم فاطمه، مثلا یک نفر هست که بسیار کار کرده، بسیار تلاش کرده، از امو خوردی مثلا این کار کرده، یک ارثی هم بر از او رسیده، درست؟ خب این الان خب صاحب یک به هر حال پیسه و پول و یک امکانات و یک زندگی مرفه هست. خب یا مالا استدراج که استدراج شده؟ خیر، یعنی ما باید بر از یوم قسم ما بگیم که حالا این دیگه این مثلا اینقدر پول و زندگی و امکانات و رفاهیات داره، دیگه این حتما مثلا خداوند اینا مثلا نقمت داده یا استدراج کرده به ای. او همه میتونیم بگوییم؟ خیر، ما همیشه اینم ذکر کردیم، تذکر دادیم به عزیزان که به این صورت نیست. یعنی همگی نعمت داره. ما میبینیم پیامبرهای ما صاحب نعمت بودن، حکومت داشتن. نمیگیم که اینها مثلا دچار نقمت هستن. ملاک ما در چیز این است که فرد گناهکار است و از گناه هم که میکنه عبای ندارد. اما خب این بنده خدا مثلا کار کرده، زحمت کشیده، یا ارث بهش رسیده. بله. پدران و او زحمت کشیده بودند. رزق حلال است، در عین این که پولدار است، درست است؟ بله. و واجبات خودش هم دقیقاً معتقد است، پایبند است، عمل میکنه. از این پول، از این ثروتی که داره، مستمندان هم بهره میبرن. درست. پس این شخص متوجه خداوند متعال میباشد. اما برخی را که میبینیم نه، مثلا اصلا به دین و به دیانت اینها خیلی سرکار هم ندارن، گناه هم که میکنن عبایی از گناه کردن ندارن. بله. اینها چون بر ما سوال پیش میاد که خب یک دستن بندگان خوب خداوند. بله. خداوند اینها را با کوچکترین گناه یا اشتباهی که میکنن تذکر میده، متوجه اون اشتباهش میکند. اما یک ده هستن که گناه هم میکنن، پنهانکاری هم نمی کنن، اما خداوند به اونها نعمت می دهد. بله. پس این چگونه می شد؟ این هم می گیم که سنت استدراج است. درست.
و یا برخی از افراد دچار این مسئله هستند یا برخی از جوامع، یعنی کلیت نداره، همه افراد به این گونه نیست و همه جوامع هم به این مسئله مبتلا نمیشوند. خب در همین حدیثی که از نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هست، ایشان آیه 44 سوره انعام را بلافاصله تلاوت کردند. بسم الله الرحمن الرحیم. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء. چرا پیامبر این آیه را تلاوت کرد؟ به جهت اینکه عرض کردیم فردی که اولا که شخص گفتیم سه حالت داره، گناه میکنه و خودش متوجه میشه، بله، توبه میکنه از گناه خودش برمیگرده، یا اینکه خداوند او را با یک مشکل، با یک تنبیه بیدار میکنه که از این گناهت برگرد. در سنت استدراج فرد قابلیت هدایت پذیری رو کلن از دست داده است. یعنی امکان داره که خداوند چندین بار او را گرفتاری یک مصیبت چیزی کرده لیده که فایده نداره. بله، همین آیه شاهد مثال ماست. مسیر خودش میره. درست. اینجا خداوند میفرماید که ما چیزایی که به شما گفتیم یادتان رفته است، فراموش کردین. درست. وقتی یعنی قابلیت هدایت پذیری را از دست دادید، خداوند بر شما بابها و درهای نعمت را باز کرده. پس کتاب آسمانی بر ما وقت آمده، یعنی یک راهنماست، پیامبران راهنماست، امامان معصومین علیه السلام راهنمای ما هستند. خب ما با اینها اگر هیچ کار نداشته باشیم، به اینها توجه نکنیم، یعنی اینها همگیش یه یاداوری خداوند بر ماست که برگردیم به سوی خودش، برگردیم به اخلاقیات، به دین و تدین. اما اگر اینها هیچ کدامشه کارایی نداشت و ما اونها را فراموش کردیم و دیدیم کسی صاحب نعمت هست، اینجاست که میتونیم بگیم این شخص دچار سنت استدراج شده است. پس اولین علامتش این است که فرد گناه میکنه، اما در قبال گناه خداوند به او نعمت میده. دومین علامت عدم شکرگزاری است، یعنی فرد در قبال نعمتی که خداوند به او داده است شکرگزار نیست.